سلام به دوستای گلم، خیلی خوش اومدید به کانال ما یعنی هدشا. امروز اومدیم تا یک فرز مینیاتوری ارزون قیمت با وسایل ساده براتون بسازیم. بریم که داشته باشیم. خب ببینیم روی میز چی داریم. یه خرطومی داریم، یه آرمیچر داریم، یه منبع تغذیه سویچینگ داریم و یه خورده خرت برتای دیگه. بقیه چیزا رو توی فیلم میتونید ببینید. بریم که ببینیم چی کار میشه کرد با اینا. من تو این قسمت فیلم میخوام 3 تا تیکه چوب 20 سانتی متری رو برش بدم و به هم وصلشون کنم با چسب چوب. خب میگی برای چی؟ خب وایسین تا آخر ببینین دیگه. اینجا هم که سریع جدا شونده خرطومی رو با چالم باز میکنیم و درش میاریم تا بتونیم با کلیس اندازه‌شو بگیریم. بعد اینکه با کلیس اندازه‌شو گرفتیم، 2 تا مته متناسب با اندازه‌ای که گرفتیم انتخاب میکنیم تا بتونیم روی چوب سوراخ کنیم. استند آرمیچر رو میتونید خودتون آماده بخرید و میتونید یه خورده با خلاقیتی که وجود داره با وسایل اضافی که تو خونه هست یا اونایی که نمیخواین دور ریختنی میتونید با اون درست کنید. من اومدم با یه تیکه آلومینیوم که تو خونمون افتاده بود گرفتم باش درست کردم. شما میتونید همین کارو انجام بدید. بعد اینکه استند آرمیچر رو توسط پیچ با هم فیکس کردیم، میذاریم رو اون 3 تیکه چوبی که اول کار به هم چسب زدیم و یه تیکه چوب میذاریم جلوش و نوک آرمیچر رو میچسبونیم به اون تیکه چوبی که جلوشه تا به صورتی که عمود باشه علامت بزنیم و بتونیم با اون 2 تا مته‌ای که انتخاب کردیم سوراخ کنیم. حالا سوراخ‌ها رو زدیم، میخوایم این خرطومی رو سرشو بذاریم توی این سوراخ. با هزار بدبختی داخل نمیره. خب باید چی کار کرد؟ ببینیم ادامه فیلمو.
بعد اینکه استند خرطومی رو با خرطومی چفت کردیم و پیچشون کردیم و محکم شدن، حالا میخوایم بیایم رون 3 تا تیکه چوب پیچشون کنیم. حالا میمونه مرحله نهایی کار، یعنی وصل کردن آرمیچر. خب اول فنر رو میذاریم داخل خرطومی تا بتونیم آرمیچر رو وصل کنیم بهش. حالا که داریم پیجا رو سفت میکنیم باید مراقب باشیم تا ببینیم که اون فنر به بدنه خرطومی برخورد نداشته باشه، چون تو سرعت بالا ممکنه باعث آسیب فنر بشه. مرحله آزمایش. خب رسیدیم به مرحله آزمایش. مرحله آزمایش باید چی کار کنیم؟ خب یا باتری میخوام یا مبدل. میایم اول آرمیچر رو میبینیم، ببینیم که چند ولته و چه چیزی نیاز داره. من یه آرمیچر 24 ولت دارم که اومدم یه دونه منبع تغذیه 24 ولت 10 آمپر خریداری کردم تا بتونه اینو ساپورت بکنه. حالا میریم وصلش بکنیم ببینیم چطور میشه. این هم از این دیدیم که روشن میشه و داره کار میکنه. حالا میخوایم یه
سرمته روش وصل کنیم ببینیم که قدرتش چجوریه. قدرتش رو ببینیم اصلا قدرت داره یا نه. به به، عجب قدرتی. اگه خورده فشار میدادم قشنگ از اون وقت دستمو سوراخ میکرد در. خب حالا میخوایم با مته امتحان کنیم. مته 3 میبندم روش، هم روی چوب امتحان میکنم هم روی آلومینیوم. دوستای گلم، شما هم نظر یادتون نره، اینم از فرز مینیاتوری ما که قول داده بودیم فرز مینیاتوری خیلی جمع و جور و ساده و ارزون قیمت باشه. شما میتونید کانال ما رو سابسکرایب کنید، رو دکمه سمت راست گوشه پایین فشار بدید و دکمه زنگوله هم فعال کنید. خب ممنونم از تماشای شما، خیلی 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 ممنونم. انقدر بهتون بگم ممنون. خداحافظ.